کائنات. بگو میشنوم. ببین من نمیدونم تو مشکل دقیقاً با من چیه. من واقعا نمیدونم چی کار کردم که داری اینطوری مجازاتم میکنی. بهم بگو چی ناراحتت کرده؟ من کل زندگیم سعی کردم آدم خوبی باشم. همیشه سعی کردم به آدما کمک کنم، مهربون باشم، حمایتشون کنم، بهشون عشق بدم. من هیچ وقت براشون آدم بدی نبودم. من میدونم که تو آدم بدی نیستی. پس چرا همش آدمای بدو تو مسیرم قرار میدی؟ چرا همش آدمایی رو میفرستی که بهم آسیب بزنن؟ گوش کن، من هیچ کس رو بی دلیل وارد زندگیت نمی کنم. هر کسی که وارد زندگیت میشه یه رسالتی داره و قراره یه درسی رو بهت یاد بده. آخه چرا اونا؟ چون بدون حضور اونا تو هرگز اون درس رو یاد نمی گرفتی. هر کسی که میبینی آینه‌ایه که بخشی از خودتو بهت نشون میده. بعضیا روشنیای درونتو بهت نشون میدن و بعضیا زخمایی رو بهت نشون میدن که وقتش رسیده درمانشون کنی. هر تجربه‌ای که داری به خاطر اشتباهاتت نیست، به خاطر رشدته و شاید الان نفهمی، اما اینو یادت باشه که هر چیزی که امروز اذیتت میکنه یه روزی میفهمی که چقدر برات لازم بوده. من آدمایی رو که دوست داری وارد زندگیت نمی‌کنم. من آدمایی که بهشون نیاز داری رو وارد زندگیت میکنم. اینو بدون که هر چیزی که داری تجربه میکنی، هر چقدرم که دردناک باشه، بخشی از شفای توه. تو این مسیر رو انتخاب نکردی، ولی روح تو انتخابش کرده. روح تو همیشه میدونه که به چی لازم داری. اون چیزی که فکر میکنی نباید اتفاق میافتاد دقیقاً همون چیزیه که باید برات اتفاق میافتاد. من نمیخوام تو رو اذیت کنم یا حتی مجازاتت کنم. من میخوام که بیدارت کنم. اون چیزی که امروز اذیتت میکنه ممکنه فردا تبدیل بشه به جواب دعاهای قدیمی. فقط لازمه که صبر کنی.